این کتاب شریف کمال الدین مرحوم شیخ صدوق رحمه الله. در این کتاب مبارک این صفحه 517 هست. خیلی خب، این روایت را ملاحظه بکنید. حدیث 46، ابو جعفر محمد ابن علی بزرجی میگوید که من در سامرا رفتم. در سامرا یک مسجدی بود به نام مسجد زبیده. در بازار اصلی سامرا این مسجد بود. در اونجا یک کسی از بنی عباس را من ملاحظه کردم، جوانی بود که می گفت که من از اولاد موسی بن عیسی هستم. موسی بن عیسی برادرزاده منصور دوانیقی بود و این منصور دوانیقی خلیفه دوم بود و قبل از او صفاح بود. اینا صفاح و منصور یک برادر، اینا دو تا برادر بودن. اینا یک برادر دیگری داشتن به نام موسی. اون موسی پسری داشت به نام عیسی. این عیسی بسیار یک جوان بسیار در بین بنی عباس، بسیار یک آدم رشید و بسیار یک آدم شجاع و یک آدم بسیار بسیار با کفایتی بود و اصلا ولی عهد بود، ولی عهد منصور بود. خب اما بعد منصور خواست که حکومت به پسر خودش برسه، او را پول زیاد داد، گفت تو بر کنار برو. او هم قبول کرد، دیگه مجبور شد. اما خب تا آخر بسیار قدرتمند بود و استان کوفه که بسیار استان مهم بود، تا آخر در دست این خاندان خود پدرش عیسی بن موسی و بعد موسی بن عیسی بود. خب از اون زمان دیگر الان از زمان منصور و اینها 100 سالی گذشته بود تا زمان حضرت امام حسن عسکری علیه السلام. خود در سامرا این جوان میگفت من از نسل موسی بن عیسی که یکی از شاهزاده های بنی عباس و یکی از شجاعان اونها و یکی از کسانی که فتوحات زیادی کرده بود در جنگ های زیادی. مثلا اون جنگ فخ سرکوبیش در دست همین موسی بن عیسی بود در مکه. از نسل او هستم. خب من اونجا نماز میخواندم، سلام دادم، مرا شناخت که من انسان بیگانه هستم. گفت تو از قم آمدی یا از ری آمدی؟ من گفتم نه، من از قم آمدم و من در کوفه اونجا زندگی میکنم، در کنار مسجد امام علی علیه السلام در کوفه. گفت آیا در کوفه خانه موسی بن عیسی را میشناسی؟ خانه موسی بن عیسی قصری بوده، خانه بزرگی بوده در اون زمان در کوفه. گفت بله من میشناسم. گفت من پسر او هستم. بعد او یک داستانی نقل کرد. گفت که پدر من 2 برادر داشت. یک برادر بزرگ، یک برادرم کوچک. این برادر بزرگش خیلی پولدار بود، برادر کوچکش اصلا پول نداشت، فقیر بود. یک روزی این برادر کوچک، یعنی عموی کوچک من، رفت در اون محله که پولهای عموی بزرگ من بود، از اونجا پولهاش برداشت و رفت و دزدی کرد و رفت. گفت این عموی من حیران ماند که چیکار بکنم، پولا که رفت. خب گفت من میرم پیش حضرت امام حسن عسکری علیه السلام، با او صحبت میکنم که برادر من را بطلب، ایشان را نصیحتی بکن تا پولا را به من برگردانه. خب به این فکر بود. شب شد و نصف شب گذشت و وقتهای سحر بود. اراده کرد که بره پیش امام عسکری علیه السلام. یک بار گفت که نه، پیششان نمیرم. رفت پیش اشناس ترکی. اشناس ترکی در اون زمان متوکل و بعد از آن یک غولی بود دیگر، یک جنرال بسیار بزرگ ترکا بود که بسیار فتوحات در دست او بود، دربار در دست او بود، بازار در دست او بود، خیلی انسان قدرتمندی بود. گفت من میرم نزد او رفت. یعنی پیش از اذان صبح دید که اونجا مجلس او آراسته است و اونجا نشسته و شطرنج بازی میکند تا شکایت بکند به او از برادر خودش. او اصلا اشناس ترکی به این توجهی نکرد. گفت در همون جا نشسته بود که پیغام آور از جانب حضرت امام حسن عسکری علیه السلام رسید و گفت که تو را ایشان میطلبد، بیا. خب چون این جنرال به ما که اعتنا نمیکنه، اینا گفت من بلند شدم رفتم پیش امام حسن عسکری علیه السلام. حالا به کسی هم نگفته بودم که نیت من چی بوده، که میخواستم من اول پیش امام حسن عسکری علیه السلام برم شکایت کنم، بعد نیتم تبدیل رفتم پیش اون جنرال. خب به کسی هم نگفته بودم، ایشان کسی را فرستاد دنبال من رفتم تا که من را دید گفت کان لک الینا اول اللیل حاجه ثم بدا لک عنها وقت السحر. و من تا که من را دید فرمود، گفت اول شب نیت کرده بودی که پیش ما بیایی، اما وقت سحر نیتت بدل شد، رفتی پیش جنرال.
اما خب نترس. اذهب فان الكيس الذي اخذ من مالك قد رد ولا تشکو اخاک. خب فرمود که خب اما نترس، برو، اون پولت را که برادرت دزدیده بود اون پول به تو برگردانده شده. خب برادرت یا هر کسی دیگر برگردانده، در خانت رسیده اون پول، و از برادرت شکایت نکن و به او پول بده. به برادرت فقیره، برادرت را کمک بکن و اگر تو کمک نکردی او را پیش من بفرست، من به او پول میدم. خب این ایشان میگه که همین جوان به من نقل میکرد دیگه. خب این عموی ما میگوید که من از اونجا خارج شدم، آمدم طرف خانه رسیدم، غلام ما به ما گفت که بله اون پولی که شما دنبالش میگشتید پیدا شده، در خانه هست. خب این به آقای احمد بزرجی میگوید که فردایش باز من این غلام را دیدم، همین غلام را نه، همین جوان عباسی که از نسل موسی ابن عیسی بود، این را باز دیدم در مسجد. خب ما را گفت بسیار استقبال کرد، گفت بیا بریم امروز منزل ما غذا بخوریم. خب ما را برد منزلش، غذا داد. یک بار صدا زد نوکرش را، یک کنیزش را، کنیز فلانی بیا. دیدم یک پیرزنی آمد. این پیرزنی آمد گفت که یا جاریه حدثی مولاک به حدیث المیل والمولود. گفت که ای کنیزک ما، اون قصه میل که میدونی سرمه میل داره، سرمدانه، داخل سرمدان میل میزنی، اون میل را به چشمت می، اون میل سرمه. داستان اون مولود، طفلک نوزاد و اون میل را برای ما قصه بکن، بگو. اون خانم گفت بله داستان از این قراره که ما یک طفلی داشتیم، این طفل بسیار مریض بود، خدا در این خانه یک طفلی داد، این طفل بسیار مریض بود، مریض حال بود، خوب نمیشد. یک روز صاحب خانه به من گفت، خودشانم از بنی عباسه، به من گفت که برو پیش در خانه دار الحسن ابن علی علیه السلام، برو در خانه حضرت امام حسن عسکری علیه السلام. عمه حضرت امام حسن عسکری علیه السلام اسمشان حکیم خاتونه. به حکیم خاتون عرض بکن تعطینا شیئا نستشفی به لمولودنا هذا، برو بگو یک چیزی به ما بدی که به برکت اون خدا این طفل ما را شفا بدهد. من بلند شدم دیگه، اون زمان من جوانتر بودم، رفتم خانه امام حسن عسکری علیه السلام، در را زدم، داخل خانه شدم، رفتم گفتم پیش حکیم خاتون سلام الله علیها، عمه امام زمان، عمه امام عسکری علیه السلام. گفتم که ما طفلکی داریم مریضه بسیار زیاد، اون یک چیزی بدید برای شفایش. ایشان گفتند که ایتونی بالمیل الذي كحل به المولود الذي ولد البارحه، تعني ابن الحسن ابن علی علیه السلام. فرمودند که اون زمان حضرت امام عصر علیه السلام تازه پیدا شده بود. حکیم خاتون فرمودند به نوکرایشان، گفتند که اون سرمدان را بیارید، اون سرمدانی که با اون ما چشم پسر امام حسن عسکری علیه السلام چشمان مبارک او را سرما کردیم، اون را بیارید. اون را آوردن، اون میل را گرفت به من داد، گفت این را ببر. میل سرمدان را داد، گفت این را ببر برای شفایش. فاوتیت بمیل فدفعته الی و حملته الی مولاتی. خب این میل را به من دادن، این میل را من گرفتم آوردم پیش صاحب خانه، پیش مالکه خودم، گفتم که این میل را دادم. اون بچه کوچیکی که بیمار بود با اون چشما اینم سرما کردیم، فورا خوب شد، فورا خدا شفا داد. و بقی عندنا و كنا نستشفی به ثم فقدنا. بعد این میل نزد این خاندان بود، ایشان میگوید بود و همیشه هر کس مریض میشد با اون میل سرما چشمش سرما میکرد، اون هر کی بود خوب میشد، تا اینکه اون میل را بعد گم کردن. این از این داستان. این کتاب غیبه شیخ توسی رحمت الله علیه، چاپ مؤسسه المعارف الاسلامیه در قم، در اینجا در صفحه 215 این داستان از داستانهای معجزات حضرت امام حسن طیب عسکری علیه السلام. خب راوی این ابو محمد هارون ابن موسی تلعکبری است. ایشان میگوید، ابو محمد هارون ابن موسی میگوید که من در مهمانخانه ابو علی محمد ابن حمام بودم که ایشان یک جای درست کرده بود، اونجا بودیم که در اون مهمانه دهلیز خودش یک
یک صفه درست کرده بود. در روی صفه بودیم که یک کسی از اونجا گذشت، یک پیرمردی از اونجا گذشت، یک لباسی هم پوشیده بود، آدم زیاد پولداری نبود، گذشت. به این صاحب خانه یک سلامی داد، از اونجا گذشت. این صاحب خانه محمد ابن همام به من گفت این را میشناسی؟ گفتم نه نمیشناسم. گفت هذا شاکری لسیدنا ابی محمد علیه السلام. شاکری دوستان عزیز در اون زمان در سامرا، چون عرض کردم که متوکل از ماوراءالنهر ترکا را آورده بود، ترکای ازبک و این قزاق‌ها اینا را آورده بود. اینها که بادیگارد بودن، اینا مثلا نگهبان بودن، محافظ بودن، دربان بودن، یعنی مسلح بودن. اینا را شاکری میگفتن. گفتن این شاکریه، یعنی مثلا از جانب دولت یک کسی بوده که گماشته شده بوده بر سر امام حسن عسکری علیه السلام، ظاهرا این چنین بوده. این شاکریه مولا امام حسن عسکری علیه السلام. آیا دوست داری از سخنان او چیزی گوش بکنی؟ گفتم بله خیلی دوست دارم، از قصه ها و سرگذشت او با امام عسکری علیه السلام بشنوم. گفت پولی داری؟ گفتم بله 2 درهم دارم. گفت این 2 درهم را بهش بده. خب من رفتم دنبال اون پیرمرد، یک کمی راه رفتم تا به او رسیدم. گفتم اون صاحب خانه شما را صدا میزنه، باید کار داره. او برگشت، آمد نشست، سلام علیک کرد. صاحب خانه به من گفت این پول بهش بده. اون 2 درهم را بهش داد. گفت نمیخواد اینا. بعد گرفت اون پول را از من گرفت و گفتم که حدثنا. صاحب خانه گفت حدثنا عن ابی محمد علیه السلام ما رأیت. گفت که تو از اون جوان رعنا، آن امام بزرگوار حضرت امام حسن عسکری علیه السلام که در 27 سالگی شهید شد، از داستان‌های او چیزی به یاد داری؟ برای ما نقل کن. گفت بله یاد دارم. کان استادی صالحا من بین العلویین لم ارى قط مثله. گفت ایش استاد من، ایشان امام، خب ایشان ترک بوده دیگر. اصطلاحات اهل سامرا خیلی فرق میکنه. عربی اهل سامرا در احادیث در تاریخ که میخوانی خیلی فرق میکنه با عربی مثلا اهل کوفه، روایات اهل مدینه، بسیار اصطلاحاتشان فرق میکنه. گفتن که ایشان بله استاد ما بسیار یک انسان صالح بود در بین فرزندان امام علی علیه السلام، نسل امام علی علیه السلام، خاندان علویین در سال 250 260 بسیار بزرگ، خاندان بزرگ بود، همونطور که بنی عباس خاندان بزرگ بودن. مانند او انسان شریفی من هیچ ندیده بودم. و کان یرکب بسرج صفته بزیون مسکی و ازرق. ایشان سوار می شدن بر اسب خودش. این اسب ایشان یک زینی داشت که این زینش زینت داشت، زینش مثلا یک زینت هایی داشت که رنگ اونها مشکی و آبی بود. ولی هر روز دوشنبه و پنجشنبه ایشان در دارالخلافه سوار اسب می شدن و بیرون می آمدن. خب در اون زمان یک روز در هفته یا در ماه هر چی بوده یوم النوبه بوده. یوم النوبه چی بوده عزیزان من؟ عرض کردم که سامرا چی بود؟ سامرا شهر نظامی بود. سامرا شهر عسکری نظامی بود و اونجا ترک ها، ارتش ترک ها به 10,000 ارتش ترک در اونجا مستقر بود در سامرا. و اینها یک روز خاصی داشتن که در اون روز گاردها عوض میشد. گاردهای شاهنشاهی، گاردهای دارالخلافه عوض میشد. مثلا یک دسته 10,000 15,000 میرفت، جایش یک دسته بزرگ دیگر میآمد. و در اون روز بسیار تشریفات بود و بله رژه رفتن بود و مردم میآمدن تماشا میکردن، بازار پر از ازدحام میشد. اون را روز یوم النوبه میگفتن. یوم النوبه، روز نوبت، یعنی نوبت عوض شدن گاردها و سربازان و دسته های نظامی. خب این پیرمرد گفت در اون زمان یوم النوبه که میشد بسیار مردم می آمدند و بسیار ازدحام میشد و سر و صدا زیاد بود و یعض الشارع بالدواب والبغال والحمیر والضجه. و خیابان ها پر میشد از مثلا از مردم سواره، از خر و قاطر و شتر و اسب و اینا، و سر و صدای مردم بلند بود. و اونجا اصلا در بازار جای نمیماند که آدم راه رفتن بسیار سخت میشد. در بازار راه رفتن بسیار سخت میشد. اما هر هنگامی که حضرت امام عسکری علیه السلام تشریف می آوردن، ایشان چنان خدا بهشان وقار داده بود، هیبت داده بود، این چنان جمال داشتن، جلال داشتن، این چنین کمال داشتن، این چنین نور الهی داشتن، هیبت الهی داشتن. فاذا جاء استادی سکنت الضجه.
که در اون بازاری که چی میشد که الان مثلا گاردها باید عوض بشه، رژه نظامی بود، فلان بود و خلیفه می آمد تماشا می کرد و مردم جمع بودن، سر و صدا بود، حیوانات بود. هر هنگامی که حضرت امام حسن عسکری علیه السلام می آمد، نفسها در سینه ها قید می شد. یک بار بازار خاموش می شد، همگی مردم حرف نمی زدن. و هذا سحیل الخیل و نحاق الحمی و هدأ سحیل الخیل و نحاق الحمی. و حتی حیواناتی که نعره می کشیدن، مثلا خرها یک آواز خاصی داره، درسته؟ خرها مثلا عرعر میکنن، اسبها عرعر میکنن. اینا در بازار دیگر اون زمان زیاد بوده. اینا همهشان خاموش میشدن، هیچ کلام بله صحبت نمیکرد. و تفرقت البهائم حتى يصير الطريق واسعا لا يحتاج ان يتوقع من الدواب تحفه ليزحمها. و ایشان که تشریف می آوردن در بازار، سوار بودن بر اسب خودشان، می آمدن میگذشتن. این چارپاها مثلا اونجا در بازار پر از خر و اسب و اینا شتر و اینا بود، اینا همه ایشان راه را باز، خود به خود راه را باز میکردن با ادب و احترام. راه وسیع برایشان باز میشد خود به خود، و طوری که ایشان اصلا احتیاجی نداشت که از ازدحام خودش را حفظ بکنن. ثم يدخل فيجلس في مرتبته التي جعلت له. بس تشریف می آوردن اونجا. نظام بنی عباس برای ایشان یک جایگاه قرار داده بود که در روز نوبت، روز رژه رفتن، ایشان اونجا بنشینن. بعد می آمدن در اون جای خودشان می نشستن. و وقتی هنگام رفتن ایشان هم که می شد دیگر همچنین بود. وقتی که اونجا می نشستن، بعد اونجا رژه می رفت سربازا و اینا. وقتی که هنگامی که ایشان می خواستن برون، در بازبان ها صدا می زنه که اسب ایشان را بیاورید، اسب ایشان را بیاورید. وقتی که اسب ایشان را می آوردن، همه بازار خاموش می شد. مردم خاموش، اسبها خاموش، الاغها خاموش، سر و صدا همه خاموش میشد. راه باز میشد. فتفرقت الدواب حتی يركب و يمضي. راه باز میشد، خرها و الاغا کنار میرفتن، ایشان سوار میشد میرفتن. این شاکری خب چی بود؟ ایشان نگهبان بود، گارد بود از طرف دولت. گفت که یک روز خلیفه ایشان را طلب کرد که بیا. و امام علیه السلام تشویش داشتن که کسی گزارش داده که بله قد سعى به الیه بعض من یحسده عن مرتبته من العلویین والهاشمین. یک کسی از پسران عمویشان یا یک کسی از بنی عباس آمده یک شیطنتی کرده، یک چیزی گفته که خلیفه میخواد ایشان را ببینه. خب ایشان سوار شد رفت. آمدن دیدن پادشاه. اونجا که رفتن گفتن پادشاه رفته، پادشاه نیست، خلیفه نیست. اگر شما میخواید تشریف داشته باشید، میخواید برید، پادشاه دیگر امروز نیست. خب ایشان گفتن من برمیگردم. وقتی که برگشتن آمدن گفتن میخوام برم به بازار حیوان فروشا، بازاری که اونجا مثلا خر میفروشن و اسب و قاطر و اینا میفروشن. و اونجا بسیار سر و صدای حیوانات و ازدحام مردم بسیار شدید بود، همیشه زیاد بود. وقتی که فلما دخل الیها سکن الناس و هدأت الدواب. وقتی که ایشان وارد بازار شدن، مردم همگی ساکت شدن، حیوانات همگی خاموش. ایشان آمدن پیش یک کسی که مثلا اسب فروش، قاطر فروشی بوده. گفتن من میخوام یک اسبی من بفروشید. اون رفت یک اسبی آورد که بسیار چموش بود. اون اسب یک اسب چموشی را آورد. لا یقدر احد ان یدنو منه. این اسب آنچنان وحشی بود، آنچنان چموش بود که کسی نمیتونه نزدیکش برود. خب ایشان را با یک پول زیاد اینا برای ایشان فروختن، ایشان خریدن. ایشان به من نگاه کرد، گفت بیا برو این را زین بکن، این اسب را زین بکن. خب کسی که نزدیک این اسب رفته نمیتونه. من گفتم ایشان اگر به من میگه برو اسب را زین بکن، حتما این اسب به من ضرری نمیرسه. انه لا یقول لی ما یؤذین. اسب به من ضرر نمیرسه. رفتم. بله، ریسمان اسب را باز کردم، زین را انداختم. اسب هیچ کاری به من نکرد، حرکتی حتی نکرد. اسب رو گرفتم که حرکت بدم، اون برده فروش آمد، از فروش آمد، گفت من نمیفروشم، پشیمان شدم. خب امام علیه السلام گفت خب نمیفروشه، برگردن. بهش دادم ببر اسب. تا اسب رو گرفت
تا اسب خواست بگیره این از فروش، این اسب یک نگاهی کرد با چشمان بد به اون نگاه کرد، این ترسید یارو از چشم اسب ترسید، گریخت از پیش اسب، گریخت، گفت نه نه فروختمش، تمام شد. خب اسب را امام علیه السلام سوار شد و آمد. باز اون برده فروش میگفت که من میترسم که این اسب من را برگرداند، چون این اسب بسیار چموشه و بله شاید این اسب را برگردانه. امام علیه السلام گفت نه من میدارم این چموشه، اما من خریدم دیگر، تمام شد. خب ما اسب آوردیم به خانه آوردم اسب را به من داد، فرمود که ببر اینا داخل استبل بردم. این اسب آنچنان حرف شنوه، این چنان نرم و آرامه که اصلا هیچ مرا اذیت نمیکنه. خب همش به برکت امام عسکری علیه السلام. بعد امام علیه السلام آمد، از گوش راست این اسب گرفت سوار شد، دستش روی گوش راستش گرفت سوار شد. بعد یک مرتبه دیگر دستش از گوش چپش گرفت سوار شد. بله. بعد از اون این اسب آنچنان نرم بود که هیچ وقت من جلوش پا میانداختم، از جو میانداختم، هر کاری میکردم این مرا هیچ وقت آزار نمیداد. بله. بعد اون شاکری داستان دیگری مطلب دیگر را نقل کرد، گفت که بهترین شخصی که من در بین فرزندان امام علی علیه السلام دیدم، علویین دیدم، همین ایشان امام حسن عسکری علیه السلام بود. ما کان یشرب هذا النبی، همه این مردم مشروب میخوردن، فقاع میخوردن، آب جو میخوردن، ایشان نمیخورد. کان یجلس فی المحراب و یسجد فانام و انتبه و انام وهو ساجد. ایشان در محراب عبادتش می نشستن و سجده میکردن. من میخوابیدم بلند میشدم میدیدم که ایشان در سجده است، باز میخوابیدم باز بلند میشدم باز میدیدم که ایشان در سجده هستند. و کان قلیل الاکل، غذایشان بسیار اندک بود، غذای کم میخوردن. برای ایشان مثلا میآوردن انجیر میآوردن، انگور میآوردن و الخوخ، شفتالو میآوردن، شفتالو و مانند این مثلا سیب، همین میوه‌های زردالو اینا میآوردن. از اینا فقط یکی دو تا میخوردن، زیاد نمیخوردن و میگفتن برش دار، ببر پیش بچهای خودت ببر. و من میگفتم که این همه را من برای خانواده خودم میبرم، میگفتن بله ببر، و ما او را میبردم. ما رأیت قط اصدا من هیچ کسی را مانند ایشان جواد و سخی ندیدم.